تمرین فصل هفتم. این تمرین را هنگام که بسیار آسوده هستید برای نمونه بعد از پیاده روی یا حمام کردن انجام دهید. شما می خواهید ندای درون خود را بشنوید، پس باید تا آنجا که می توانید ذهنتان را آرام کنید. صبح زود یا شبها قبل از خواب نیز فرصت خوبی برای انجام دادن این تمرینه. موسیقی ملایمی پخش و شمع معطری روشن کنید تا در حالت آرامتری قرار گیرید. چشمان خود را ببندید و نفسهایتان را دنبال کنید. نفسهای طولانی، آرام و عمیق بکشید و هر نفس را حدود 5 ثانیه یا بیشتر نگه داشته. سپس به آرامی بیرون بدهید. و این کار را 4 یا 5 بار انجام دهید تا ذهن شما آرام گیرد. اکنون مجسم کنید که به اتوبوس بزرگی وارد می شوید و بر یک صندلی در وسط آن می نشینید. از اینکه به سفری که مدتها انتظارش را کشیده اید می روید. شاد هستید. تجسم کنید که در روزی زیبا و آفتابی با اتوبوس سفر می کنید. شما نشسته و به کار خود مشغولید که کسی به شانه شما میزند، سرتان را بالا میکنید و او میگوید: سلام، من یکی از شخصیت‌های فرعی تو هستم. سایر مسافرهای اتوبوس هم همگی شخصیت‌های فرعی تو هستند. بلند شو، ببین چه کسانی در اتوبوس هستند. شما از جای خود بلند میشوید و در سراسر اتوبوس قدم میزنید و به افراد گوناگونی که در آنجا هستند نگاه میکنید. در این نوع اتوبوس همه نوع آدم میبینید. افراد قد بلند، قد کوتاه، نوجوان یا پیر. شاید هم اشخاصی از سیرک، افراد دورگرد و حتی حیوانات نیز آنجا باشند. مردمی از هر نژاد، رنگ و آیین همراه شما در اتوبوس هستند. و برخی دیگر را می‌بینید که در گوشه‌ای پنهان شدند. به قدم زدن میان اتوبوس ادامه دهید و به آهستگی تمام شخصیت‌های درون آن را مجسم کنید. اکنون راننده اتوبوس به شما می‌گوید که یکی از شخصیت‌های فرعی خود را برای هواخوری به پارکی که در همان نزدیکی قرار دارد ببرید. عجله نکنید. اجازه دهید که یکی از شخصیت‌های فرعی شما پیش بیاید، دستتان را بگیرد و برای رفتن به پارک شما را همراهی کند. در کنار این شخص بنشینید. از او بپرسید چه نام دارد و نشانه کدام یک از جنبه‌های شماست. برای نمونه اگر با شخصی عصبانی روبرو می‌شوید، می‌توانید اون را به یه اسم بنامید. مثلا سم عصبانی. اگر شخصیت فرعی شما خود را با اسم مشخصی معرفی نکرد، خودتان نامی بر او بگذارید. هر اندازه لازم است به خود فرصت دهید تا ببینید این شخص چه قیافه و لباسی داره و چه بویی میده. به حالت و پیام بدنش توجه کنید. نفس عمیق دیگری بکشید و از او بپرسید چه هدیه‌ای برای من داری؟ بعد از دریافت پاسخ بپرسید برای یک پارچه و کامل بودن به چه نیاز داری؟ یا برای اینکه با روان من در هم بیامیزی و یک پارچه شوی چه لازم داری؟ بعد از اون که تمامی پاسخ‌ها را شنیدید از این شخص بپرسید آیا نمی‌خواهی مطلب دیگری به من بگویی؟ در پایان حتما مشخص کنید که گفتگوی شما به پایان رسیده و آن شخص را به اتوبوس بازگردانید. هر وقت آماده بودید چشمانتان را باز کنید و پیام‌هایی را که از شخصیت فرعی خود دریافت کردید یادداشت نمایید. سپس دفتر یادداشتتان را بردارید و دست کم به مدت 10 دقیقه درباره این تجربه خود بنویسید. اگر تمامی پاسخ‌های مورد نیاز را از شخصیت فرعی خود نشنیدید، نگران نشوید. برای شنیدن همه پیام‌ها به تمرین و فرصت نیاز دارید. قرار دفعه بعد را با خود بگذارید. در این تمرین باید به وجودتان تسلیم شوید. بنابراین توجه کنید که آن را در فضای آرام و ایمن انجام دهید.